گزارشی از بوستان پرواز تهران و پارک دایناسورها. شاید شما کم و بیش با پارک موزه‌های تاریخ طبیعی دنیا آشنا باشید. پارک‌های موضوعی از حیوانات و گیاهان در دوره‌های مختلف تاریخی. امروز ما با کمک و پشتیبانی اعضای مجلس خبرگان شاهد راه‌اندازی یکی از این پارک‌ها در تهران هستیم. پارکی از جنس دایناسورها. خیلی مشنگ تو این پارک هست. آیت الله جنتی که پیشکسوت و پدر معنوی دایناسورها هستند و حاج آقا احمد خاتمی که مثل ماموت هیچ وقت سیر نمیشن. آیت الله جنتی چقدر با دایناسورها فرق داره؟ خیلی کم. ادای احمد خاتمی رو در بیار. شما اینجا در پارک دایناسورها با سید علی دیوونه از منفورترین حیوانات آشنا میشید. اینجا یک پارک دائمی است که همه شهروندان محترم و گردشگران شهر تهران میتونن با آخرین معجزات مقام عظمای ولایت آشنا بشن. مثلا طول عمر آقای جنتی، عرض هیکل آقای فیروزآبادی، ضخامت روی آقای روحانی و عمق جیب آقا مجتبی. در انتها این هشدار لازمه که بدونید حیوانات پارک دایناسورها تو قفس نیستن، تو حاکمیت هستن. خبرنگار واحد مرکزی خبر، پارک دایناسورها. ببخشید، خبرگان.